सारी खेड लकीरां दी सारी खेड लकीरां दी वे पार ऐ ना लगदी डोली नैया नसीबां दी वे पार ऐ ना लगदी डोली नैया नसीबां दी عاقد صدا بزنی پسرم تاج عاقد صدا بزن بیای بفرمایید خوش اومدین تشریف بیارید به عاقد بگین سیغه رو بخونم بله بسم الله آجا شروع تو عروست اومد و که ننوشتین چطوری شروع کنم؟ شروع تو بعدا می نویسم آج آقا عقد رو بخونیم لطفا عجله کنید آج آقا اول امر شرعی یعنی عقد انجام بشه بعدش مراحل قانونی هم میریم هر طور که بسم الله بفرمایید بسم الله الرحمن الرحیم اسم عروس و پدرشون چیه؟ نادیا علی فرزند اقرار احمد اسم داماد و پدرشون چیه؟ یوسف وجی احمد فرزند وجی احمد شرایط مهریه؟ تاج و شرایط مهریه چیه؟ شرایط مهریه که طبق شرعه طبق شرع حاج آقا حالا شهادت اینو بگین بله بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا محمد رسول الله شما هم بگین بسم الله الرحمن الرحیم لا اله الا الله محمد رسول الله من 3 بار ازتون میپرسم نادیا علی فرزند اقرار احمد آیا وکیلم به مهر معلوم شما رو به عقد یوسف وجی احمد در بیارم؟ وقتی که من گفتم قبوله شما هم میگید قبوله خانم نادیا علی فرزند اقرار احمد آیا وکیلم به مهر معلوم شما رو به عقد یوسف وجی احمد فرزند وجی احمد در بیارم؟ قبوله این عقد رو قبول دارید؟ قبوله آیا بنده وکیلم؟ قبوله یوسف وجی احمد من 3 بار ازتون میپرسم شما هم در جواب میگین که قبوله آقای یوسف وجی احمد فرزند وجی احمد آیا وکیلم به مهر معلوم شما رو به عقد نادیا علی فرزند اقرار احمد در بیارم؟ آیا این عقد رو قبول دارید؟ अंजुआ गिण गिण रात सजाई पर तेरी कोई खबर न आई दिल डरदा होके पर्दा मोड़ آیا این عقد رو قبول دارید؟ करदा मेरा रोम रोम खाली لطفاً جواب بدید قبول دارید؟ یوسف صبر کن یوسف زلیخا تو میرا نہیں الو
چی؟ من کجا؟ شما تو توی بیمارستانی. قبل از اینکه فداکاری کنی از نفس افتادی. تا دم مرگ رفتی و برگشتی. زلیخا کجاست؟ زلیخا خوبی دخترم. عقد رو شروع کنم دخترم. از شما دارم میپرسم خانم زلیخا نور محمد، فرزند نور محمد، آیا وکیلم به مهر معلوم شما رو به عقد یوسف وجی احمد فرزند وجی احمد در بیارم؟ آیا این عقد رو قبول دارید؟ لطفاً پاسخ بدید. بگو زلیخا. قبوله. بگو. تو رو جون یوسف قسمت میدم. بگو دخترم. قبوله؟ तू मिला है तो मिल गया है खुशबुओं का जहां ख्वाब भी हंसने लगे हैं पलकों के दरमियां قبوله. कतरा हूँ मैं दरिया है तू तेरे साथ मैं बहता फिरूं मुझ में मेरा कुछ